این پلیتیک است ملت. برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گوت نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. فرمان یه موزیک غمگینه همچین بده بیاد. میخوام حرفای خیلی مهم ولی غمگین بزنم. و در ادامه خدمت شما عرض شود که در میان 10 شهر آلوده دنیا 4 تاشون در ایران هستند: اهواز، سنندج، کرمانشاه و یاسوج. گزارش سایت کیوزی یا کوارتز رو مشاهده میکنید بینندگان عزیز و شنوندگان محترم. شما که مشاهده نمیکنید این خیلی یعنی الان اوضاع خیلی خرابه. در سانسور ایران رتبه 92 از 100 رو داره. گزارش سایت فریدم هاوس. خبرنگار زندانی در ایران که قربونش برم رتبه دوم رو داره بعد از ترکیه. همونجوری که مشاهده میکنید اوضاع خیلی برای خبرنگاران خرابه در ایران. اعدام که دیگه قربونت برم دیگه معرف حضور همتون هست، رتبه دوم بعد از چین. گزارش گاردین این رو تایید میکنه. و فلاکت هفته پیشم گزارش کردیم رتبه دوم در جهان. گزارش بیزنس اینسایدر. همکنون به من میگن که یک آماری به دستم رسیده که خیلی جالبه. نظر شما رو به آخرین آماری که به دستم رسیده جلب میکنم. رتبه ایران نظر شادی در میان 157 کشور. رئیس انجمن مددکاران اجتماعی ایران با اشاره به اینکه رتبه شادی و نشاط ایران در میان 157 کشور دنیا 115 است. نگاه موزیک نگاه دار. برای منم برای سوال برای من این چرا اینقدر پایین؟ 157 تو 157 کشور 115 شدیم ما. این مگه چرا اینقدر پایین؟ ما که تو ایران آقا اینقدر شادیم، تازه بیرون ایران اینقدر شادیم. هیچ، ما تو ایران خیلی شادی هست. تو ایران خیلی فلان خیلی بسار همه گنگلا نیست مگه؟ نیست؟ هست. مثل چی؟ فسنقری. چی؟ فسنقری یا فزنقری؟ فسنقری. به نام خدا دستشونه دوباد کنه حالا دست گور بابایا دست بیا دستشونه دوباد کنه حالا دست بالا دختر خانوما دیگه بیان بسر دیگه آقا پسرا امشب نمیشه دیگه کسی بشینه با این آهنگ من آروم بگیر. این همه شادی هست تو مملکت، آمار غلط میدیم به مردم. سایت الف کیه؟ اصلا آقا مثلا اینو ببین، شیرجه و شنای زنان در ایران. ببین مردم شادن، شنا میکنن، زنان شنا میکنن، مردان زنان شیرجه میزنن، زنان راحت شنا میکنن. حالا شیرجه که هیچی، مردم شبا پارتی میکنن، پارتی میکنن، پارتی برقراره. اینها این یکی رو زیر پر خاجو. حاضرم انگوش کشیکمو بدم الان وسط اون پل. فسنقری. اما فسنقری. دست بیا دستشونه دوباد کنه حالا قرصا خوب، عرق عالی. کی میگه نداریم شادی نداریم فلان نداریم؟ فرمان آقا شادی رو برگردون به ملت. دست بیا دستشونه دوباد کنه حالا بفرما. الان ما بینندگان عزیز فشن وسط دبیرستان بهتون نشون بده. فرمان
بفرما. فشن وسط دبیرستان، شادی و آزادی از این بیشتر. راستی این ویدیوهای بچه‌های خوشحال برو هپی. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news talking this and that. خب این همه شادی قانونی داریم ملت. همین 5 تا شادی که بهتون نشون دادیم خودش ایران رو میبره نیمه نهایی. رتبه 115 مگه واسه شوخی؟ مثلا شما اون موقع نبودیم، ما بودیم اینجا. همین پارسال آب بازی مگه نبود؟ آب بازی بده ملت. هپی. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. بفرما. وسط تهرون کسی کاری داشت؟ اصلا کسی کاری داشت؟ تو اینترنت دعوت کرده بودن که همه بیایم برای آب بازی. اکثرا خب حجابات ناقص بود یا شاید حتی روسری افتاده بود. خب حالا دلیل نشد این همه شادی، این همه خب برن سفر ملت. حالا مثلا چرا اون حالا چه آب بازی مسخره بازی. خب برن کیش. خب به جای کیش بگذارید اصفهان، بذارید مشهد، بذارید یه جایی که توش دستاورد معنوی داشته باشه. جوون هر جا بره اون کیف حلال را میکنه. خب کیش نمیتونن برن. خب نرن، مسئله نیست. چرا همه برن کیش؟ خب برن اصفهان. اصفهان کل اشغاله. پارتی شبا بونگل هپی فلان. نمیتونن. خب دیگه چیکار؟ خب برن شهر بازی. ملت همه برین شهر بازی. همه شب گذشته شهر بازی پارک ارم. شهر بازی پارک ارم به علت نقص فنی یکی از وسایل بازی دچار حادثه شد تا جایی که 3 سرنشین آن را روانه بیمارستان کرد. ای بابا شهر بازی هم خطرناکه. خب کنسرت میشه رفت. کنسرت میتونن مردم برن کنسرت نگاه کنین. کنسرت مثلا برن بابا خب راست میگه، داده بیداد میشه. کنسرت میذارین حرکت ترویج موسیقی اشکال داره. من نباید کنسرت بزنم. اشکال الان حالا بین من و شما الان در دانشگاه کشور ترویج موسیقی میشه. نباید بشه. ترویج موسیقی یک کاریست بر خلاف مزاج اسلام. خب چی مجازه جوونا برای نشاط و شادی کجا برند؟ این ظرفیت کجا نمودار میشه؟ بالاخره کجا مشهوده؟ در همینجاست که من فکر میکنم ما ظرفیت‌های بسیار خوبی داریم متناسب با همین فرهنگ اسلامی ایرانی خودمون که میتواند نشاط ایجاد کنه. شما ببینید الان نشاطی که برخی جوانان مثلا از حضور در هیئات مذهبی پیدا میکنن، میبینید چند هزار نفر میرن مثلا هیئت فلان مذهبی، مثلا آقای محمود کریمی همون بود که تفنگ داشت دیگه یارو. این تالا دیدی لباس کسی رو پاره کنن؟ این بچه منه. لباس پاره میکنن بدن کسی میاد. ببین پاره کردن لباسو، بدن با لباس میره. این نشاط ایجاد میکنه. این که همش گریه‌زاری ایناست. تو این هیئت‌ها شادی نمیکنن. بگو بخند چیزی جشن مولودی فرمان. اشکای دونه دونه میباره روی گونه، از شوقش داره میخونه.
ایران در شادی رتبه چندم از چندم در ایران در شادی رتبه 115 از 115 150. باز خوبه که زیر سیبیلی حساب کرد. دولت تدبیر و امید کجاست؟ فرمان! دولت تدبیر و امید برای خود رسالتی جدی قائل است تا از دردها و رنجهای ملت ایران بکاهد و نشاط را به زندگی ایرانی و ایرانیان بازگرداند. ایول، همینه بینندگان عزیز، شنوندگان محترم، آقای روحانی همین که اتمی رو ترتیبش رو بده میفته رو شادی، همه رو شاد میکنه، شادی رو آزاد میکنه برای همه ایرانیان. شادی میاد سر سفره، برای هر ایرانی سر سفره شادی داره. از این بعد ما که البته بخیل نیستیم، من خانم آقای محترم، من به شما علاقه‌مندم، با تشکر از آقای فسنقری که شادی پخش میکنه و رتبهش 1 و با امید این که رتبه همه ما 1 بشه. حالا ما البته اونقدر مثلا توقع نداریم، مثلا اونقدر مثلا توقع نداریم، همین که از گروهمون بیایم بالا بازم بسه. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Hey, clap along if you feel like happiness. جدیشی؟ بریم؟ بخند عالی عالی. سلام علیکم. آقای خامنه ای سال 93 رو اینجوری نامگذاری کرد. شعار امسال رو این قرار دادم: اقتصاد و فرهنگ با عزم ملی و مدیریت جهادی. خیلی هم خوب. این یعنی از اول فروردین ایشون منتظر نمایشگاه کتاب بود بره بتره کنه و سال فرهنگ و فلان اینا بشه همون که اقتصاد و فلان. فرمان فیلم حضور آقا خوبه، آقا جون، آقای گل، آقا جون آیت الله خامنه ای در نمایشگاه کتاب امسال رو بذار ببینن ملت. آقا خوبه، آقا جونه، آقای گل، آقا جون، این کمینه رو همیشه زیر دست خود بدون. آقای خوب و عزیزم، عمر و عزت سینجا الهی بدی و ذلت سر دشمن دیگا. پس آقاش کو؟ رهبر معظم انقلاب به دلیل تراکم کارها از نمایشگاه کتاب امسال بازدید نمی کنند. این یعنی چی؟ نرفت. پس کجا رفت؟ کو؟ نه. نماز جمعه؟ نه. مشهد؟ نه. پس کجا؟ نه. پس کجا هم نه؟ نه. مسخره. یکی در اون اتاق فرمان بزنه بیدارش کنه. فرمان آقا رو پیدا کن. فرمان آقا بیدار کنه. حضرت آیت الله خامنه ای رهبر معظم انقلاب اسلامی صبح امروز با حضور در ستاد فرماندهی نیروی هوافضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به مدت 2 ساعت از نمایشگاه دستاوردهای این نیرو بازدید کردند. که اینطور. پس تراکم که میگفتن این بود. خب رهبر انقلاب اسلامی بعد از بازدید از نمایشگاه دستاوردهای نیروی هوافضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در سخنانی در جمع فرماندهان عالی سپاه و ارتش و تعدادی از فرماندهان و متخصصان و کارشناسان نیروی هوافضای سپاه بازدید از این نمایشگاه را بسیار چی خواندند؟ رهبر انقلاب اسلامی بعد از بازدید از نمایشگاه دستاوردهای نیروی هوافضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی
در سخنانی در جمع فرماندهان عالی سپاه و ارتش و تعدادی از فرماندهان و متخصصان و کارشناسان نیروی هوافضای سپاه بازدید از این نمایشگاه را بسیار شیرین و فراموش نشدنی خواندند. چی بوده؟ آخرش چی گفت؟ چی شیرین بود؟ بازدید از این نمایشگاه را بسیار شیرین و فراموش نشدنی خواندند. شیرین بوده؟ این شیرین بود؟ هوافضا شیرین بود؟ دیگه چی شیرین بود آقای خامنه‌ای؟ نگرد آقا مسخره بازی نگردار، جدی داریم صحبت میکنیم. نگرد آقا بینندگان ببخشید اینا غیرتی همش دنبال شادی اینا. موشک شیرینه، این ابلهانه نیست، احمقانه نیست. پس چی احمقانه است؟ ابلهانه است. اگر میخواهید محدودیت موشکی رو مطرح کنید انقدر دیگه به ظاهر به صورت علنی تهدید نظامی نکنید. از یک طرف تهدید نظامی، از طرف درخواست و توقع محدود کردن توان دفاع. این احمقانه نیست؟ ابلهانه نیست؟ آخه آدم سیاستمدار، آقای رئیس کل مملکت، کلماتی مثل احمقانه، ابلهانه اینا استفاده میکنید تو سخنرانیت. اون هیچ، این یه مسئله جداست، ما بعداً بهش میپردازیم. ولی الان مرد حسابی وسط مذاکرات هسته‌ای، ماهی رسیده به دومش، قراره تا 1-2 ماه دیگه قرارداد جامع هسته‌ای امضا بشه تا همه از دلواپسی در بیان. شما بلند شدی رفتی نمایشگاه موشکی باربن برام که چی بگی آخه مرد حسابی؟ ای بابا آقا بس نگرد آقا نگرد، چی همه چی رو مسخره که دارم جدی حرف میزنم آقا. شما آقای خامنه‌ای اصلا نمیخواهی، اصلا قصد جنگ نداری، یا بدتر با این همه موشک بازی ممکنه اصلا آمادگی جنگ هم نداشته باشی، بی خودی هی طرف تحریک میکنی به گونه‌ای که طرف فکر کنه میخواهی ضربه بهش بزنی. خود این میشه تهدید. شما اصلا نمیخوایی، اصلا قصد جنگ نداری، یا بدتر ممکنه اصلا آمادگی جنگ هم نداشته باشی، بی خودی هی طرف تحریک میکنی به گونه‌ای که طرف فکر کنه شما میخوایی ضربه بهش بزنی. خود این میشه تهدید. حرف حساب جواب نداره. حالا من، شما، همه این فرمان جان بیا، همه با هم شادی و شیرینی و آببازی و صلح و فسنقری. مهمان این هفته شما مازیار بهاری است. آقای بهاری روزنامه‌نگار، فیلمساز و مدیر سردبیر وبسایت ایران وایر است. پلیتیک. خیلی خوش آمدید به پلیتیک این هفته. خیلی ممنون. شما یه فیلمی جدیداً ساختید به نام شمعی روشن کن که در مورد وضعیت بهایی ها در ایران. چرا رفتید سراغ بهایی ها؟ ببینید، به نظر من وضعیت بهایی ها، اون چیزی که بر سر بهایی ها میاد، نظر حکومت در مورد بهایی ها، به یک صورتی دماسنج وضعیت ایرانه، اتفاقاتی که در ایران میفته. یعنی شما وقتی که میبینید حکومت، نظام، حاکمیت ها رو هر چی اسمشو بذاریم، یک مقدار احساس عدم امنیت میکنه، فشار رو بر بهایی‌ها میذاره. وقتی که گروهی در حاکمیت احساس عدم امنیت میکنن و میخوان فشار بذارن روی گروهی دیگه از حاکمیت، باز روی بهایی‌ها فشار میذارن. وقتی که گروهی از حاکمیت اصلاح طلب میشن و میخوان که حقوق شهروندی مردم به رسمیت بشناسن، میرن سراغ بهایی‌ها و حقوق شهروندی بهایی‌ها رو به رسمیت میشناسن. به طور کلی میشه گفتش که بهایی‌ها
یک جورایی اسمشون و خودشون به مدرنیسم در ایران گره خورده. به یه نوعی کسایی که با مدرنیسم مخالف هم مثل آقای مصباح یزدی و طرفداران ایشون با بهایی ها هم مخالفن. قبل از اینکه بیشتر راجع به این فیلم صحبت کنیم، شما بهایی هستی؟ نه خیر، من بهایی نیستم. پدرتون، مادرتون؟ نه پدرم بهاییه، نه رفیق، مادرم بهاییه، نه زنم بهاییه. هیچ کدوم از فک و فامیل ما بهایی نیستن. و حتی من بدونم بگم که من مثلا تا 10-15 سال پیش به اون صورت با بهایی‌ها رفت و آمد نداشتم. پس چرا راجع به بهایی‌ها فیلم ساختین؟ همون که گفتم به خاطر اینه که وضعیتشون وضعیت کلی ایران رو نشون میده. در مورد یهودیان فیلم می‌سازین؟ من ساختم در مورد یهودی، 2 تا فیلم در مورد یهودی، هم در مورد هولوکاست ساختم، هم در مورد همجنسگراها چی؟ در مورد همجنسگراها هم می‌سازم، در مورد درویشان من تمام موارد رو می‌سازم دیگه، سوال از من نکنید. فوتبالیستا می‌سازم. آره. در مورد منم می‌سازی فیلم؟ در مورد منم شما تو اقلیتم. حتما. تو اونایی که گفتی تو کدوم گروه هستی خودت؟ حالا اونو بعد دیگه صحبت کنیم. خب آقای بهاری، خیلی شما فامیلیت هم نزدیک به بهایی، بر همین شاید بعضیا دچار این چیز بشن که نکنه شما بهایی هستین، برای من سوال پرسیدم از شما. برای اون بعضیا فرق نمیکنه، فامیلیم اسلامی هم بود میگفتن بهایی. چند نفر بهایی داریم در ایران؟ دقیقاً نمیتونم، ولی یه چیزی حدود 300-400 هزار نفر، چون فکر میکنم که آمار رسمی موجود نباشه. ولی من خیلی کوتاه میخوام راجع به این صحبت بکنم که به من بگید که این 300-400 هزار نفر، حالا نمیدونم که دقیق، شما گفتین که دقیق نمیدونید، از چه چیزایی محرومند؟ یعنی از حق تحصیل محرومند؟ از حق تحصیل دانشگاهی محروم هستند، یعنی و حق تدریس دانشگاهی هم محروم هستند، نمیتونن شغلای دولتی داشته باشن، نمیتونند. ببینید هر جایی که به طور خلاصه بخوایم بگیم، هر جایی که شما باید دینتون رو ذکر بکنید توی فرمش که اسلام، مسیحیت، زرتشتی یا یهودی هست، محروم هستن. چون بهایی ها باید یه چیز دیگه‌ای بنویسن بهایی، و بهایی ها برعکس شیعیان به تقیه اعتقاد ندارن، یعنی دروغ نمیتونن بگن برای حفظ منافع خودشون. چرا فکر میکنین که حکومت جمهوری اسلامی با دیانت بهایی مشکل داره الان؟ آدمای یعنی کسانی هستن که دوستان ما دور و برمون، دوستان بهایی که ما داریم، خیلی آدم‌های آروم، بی‌آزار، بخشنده، و اینقدری که ما از آدمایی که بهایی نیستن مثل خودم آزار اذیت دیدیم، از بهایی‌ها هیچ وقت من شخصا نه توهین شدم. دقیقاً به همین دلیل چون حکومت جمهوری اسلامی، چون حکومت خشنیه، در حقیقت حکومت ایدئولوژی و دوگمیه، خیلی راحت میتونه با مخالفای خودش که دوگم، خشن و خصلت‌های خودش رو داشته باشن مقابله بکنه. و ما دیدیم که گروه‌هایی که مسلحانه با جمهوری اسلامی مقابله کردن خیلی راحت قلقم شدن، نه تنها از طریق حکومت بلکه مقبولیتشون رو بین مردم هم از دست دادن. منتها بهایی‌ها با تمام فشارهایی که روشون بوده در این 33 ساله همیشه طرفدار مسالمت بودن، طرفدار در حقیقت نافرمانی مدنی بودند. این تهدید حساب میشه. این تهدید حساب میشه چون حکومت جمهوری اسلامی نمیدونه با این چجوری مقابله بکنه. حکومت جمهوری اسلامی، من خودم چون تو زندان در مورد بهایی‌ها با بازجو صحبت می‌کردم، میگفتش که این بهایی‌ها تظاهر میکنن که آدمای خوبی هستن چون بقیه رو بهایی بکنن. میدونید؟ یعنی همچین فکری دارن که بهایی‌ها آدمای خوبی به ذات نیستند، اما تظاهر میکنند که آدمای خوبی هستند. یعنی شما با این طرز تفکر واقعا نمیتونید با یک موضوع کنار بیاید. اما چیزی که من میتونم بگم اینه که خوشبختانه عامه مردم حتی از قبل از انقلاب نظرشون نسبت به بهایی‌ها بهتر شده. یعنی قبل از انقلاب من چیزی که از بهایی‌های ایرانی میشنوم، بهایی‌ها اونقدر با اقبال مردم مواجه نبودن که الان هستن. شما در مورد اعترافات اجباری فیلم ساختین، در مورد کودتای 28 مرداد فیلم ساختین، در مورد یهودی‌ها گفتین فیلم ساختین. پروژه بعدیتون چیه؟ ببینید من 12 سال در ایران کار میکردم به عنوان فیلمساز و خبرنگار و یک سری خطوط قرمز حکومت رو رعایت میکردم. خب یه سری هم رعایت نمیکردم، اما خطوط
قرمز اصلی رو رعایت میکردم و مثلا در مورد بهایی‌ها فیلم نساختم، کاری نکردم، چون میدونستم اگر کاری بکنم آخرین کار من در ایران خواهد بود. بنابراین میتونم بگم که شاید یک سری موضوعها برای من عقده شدند و من دوست دارم که در مورد اون موضوعها کار بکنم. یکی از اون موارد رابطه ایران و اسرائیل بود که من در اون مورد یه فیلم ساختم. یکی دیگه اعترافات اجباری بود که در مورد اون ساختم، در مورد بهایی‌ها ساختم و یک سری موضوعات دیگه هم هستن که خطوط قرمز در حقیقت نظام جمهوری اسلامی میشن و شما میتونید حدس بزنید که من در مورد اونا هم میسازم. و پس بینندگان ما میتونن تخیل خودشون به کار بندازن. برای بینندگان شما میتونن موضوعات قرمز ارائه بدن و براش من در خدمتشون هستم. کجا میتونن مردم ببینن این فیلمو؟ مردم میتونن توی سایت ایران بایر ببینن، میتونن در یوتیوب ببینن، میتونن در ویمیو ببینن. اگر روی اینترنت میتونن روی اینترنت چرا به شبکه‌های فارسی ندادین که پخش کنن؟ ببینید در این 150 سال گذشته که دیانت بهایی شروع شد و به خصوص تو این 33 ساله اخیر تعداد حملات و نوع حملات به صورتی بوده که خیلی ها حتی از اینکه بخوان از حقوق بهایی ها دفاع کنن میترسن. یعنی با اینکه شاید سمپاتی داشته باشن نسبت به بهایی ها، شاید دوست داشته باشن که حقوق شهروندی اینا و حتی دوستای بهایی هم داشته باشن، اما اینکه به طور خیلی عام بتونن بیان بگن که ما از حقوق بهایی ها دفاع میکنیم، فکر میکنن که به بهایی بودن متهم میشن، فکر میکنن که به ضد اسلام بودن میتونن متهم بشن و میترسن که این کار رو انجام بدن. ولی ما دوست داشتیم که اینو در اختیارشون بذاریم و خودشون قبول نکردن. سوال آخر من اینه که این اسم شمعی روشن کن از کجا آمد و یعنی چی برای یک فیلمی با این مضمون؟ شمعی روشن کن همونطور که آخر فیلم هم می‌نویسیم بر اساس یک ضرب المثل چینیه که میگه تاریکی را نفرین نکن، شمعی روشن کن. یعنی موقعی که دوران سخت هستش، موقعی که دارید زجر میبینید، فقط زانوی غم بغل نگیر و نگو که من چقدر بدبخت بیچاره هستم. یک کاری بکن که یک مقداری این در حقیقت غمت کمتر بشه، تاریکی روشن‌تر بشه. خیلی ممنون، تشکر میکنم که ممنون از شما. برنامه این هفته برنامه ما در اینجا به پایان میرسه. خیلی ممنون از اینکه تماشاگر این برنامه بودید. من قبل از اینکه برم یه چیز خیلی کوتاه بگم که این هفته برام جالب بود. بعد برم وقت داریم؟ هفته گذشته جواد ظریف به مجلس خوانده شد تا به سوال‌های نماینده‌ها درباره هولوکاست جواب بده. سوال نماینده از ظریف اینه که چرا گفته هولوکاست افسانه نیست و یک نسل کشیه. من شخصا رفتم اردوگاه آشویتس در لهستان و اونجا کوره‌های آدمسوزی و اتاق‌های گاز رو از نزدیک دیدم و نیازی ندارم کسی به من یک واقعیت تاریخی رو ثابت کنه، اما فکر می‌کنم اصرار برخی از نماینده‌ها بر افسانه خواندن این تراژدی انسانی خودش یک تراژدی مضاعف به حساب میاد. الان کشوری مثل ایران که چپ و راست متهم به دخالت در امور کشورهای منطقه است، کشوری که به خاطر برنامه هسته‌ایش دائما در معرض تهدیده و یا به خاطر حرفهای مسئولانش چهره خشنی از خودش در دنیا ساخته، آخرین چیزی که احتیاج داره اینه که بخواد یک واقعه تاریخی رو که با روح و جان و زندگی میلیون‌ها نفر در جهان پیوند خورده نادیده بگیره و بر سر اون جنجال درست کنه. شاید بهترین جواب به افرادی که در پی انکار هولوکاست هستن رو جواد ظریف داد و به زبان بی‌زبانی گفت که انکار هولوکاست بهانه‌ای واهی و پروژه‌ای است که دشمنان ایران از آن منفعت میبرند و نفعی برای مردم و منافع ملی ایران نداره و هیچ کس آقا از انکار یه تراژدی مسلم با این همه سند تاریخی در جهان سود نمیبره، از جمله مردم ایران. من از نماینده‌هایی که اصرار بر انکار هولوکاست دارن خواهش میکنم یه سفر برن لهستان، آشویتس نزدیک، هم کنار 2 قدم رو برن آشویتس نزدیک ببینن. بعد از دیدن این اردوگاه نازی‌ها در جنگ جهانی دوم اگر هنوز خواستن در این باره بحث کنن میتونن که به من ایمیل بزنن یا به توییتر و فیسبوک بیان تا بیشتر راجبش با هم دیگه حرف بزنیم. ایمیل من هست farda@politik.tv. من کامبیز حسینی هستم و شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه 10 شب تهران همینجا هوای بغل دستی آقا خانم.